نمیدونم، یک چیزی مثل تناسخ با روحم عجین شده. انگار من متعلق به دوران حافظ، خیام، سعدی، حتی رقصم نمادهاش بیانگر اینه که یک تناسخی که احساس میکنم یک بار اینجا من متولد شدم، یک کار ناتمومی هستش که من باید اینو ادامه بدم. کارولین خدادیان، متولد 1357. توی اهواز به دنیا اومدم، یعنی زمانی که جنگ شد اونجا اومدیم تهران. کودکیمو توی خیابون وزرا به یاد دارم. پدر مادرم از هم جدا شدن چون 2 تا کاراکتر مختلف بودن. مادرم اهل خیلی مطالعه، یعنی 3-4 تا زبون بلد بود. پدرم تو کار خودش خیلی حرفه‌ای بود، یعنی تو کار عروسک سازی و چیزای دیگه بود. من عاشق پدرم بودم، مادرم هم همینطور، ولی کودکی که داشتم پدرم رو به یاد دارم که دوست داشت من تو عروسی‌ها یا تولد خودم تک رقص داشته باشم. اینا یادمه. همیشه میگفت برقص و خودش خیلی خوب میرقصید، چون میدونستم عمه‌مو ندیدم فوت شده ولی بالرین بودن. من اینو یادمه که به من گفتن. این جدایی پدر مادرم خب برام خیلی دردآور بود و باعث شد که یک بعد دیگه ای از زندگی برای من باشه. انگار من اون غم و درد و رنجی که جدا شدم از پدرم وارد رقصم شد. انگار همیشه رنج یه جدایی هست. پدرم که رفت، مادرم من و برادرم رو بزرگ کردن، تنهایی، بدون هیچ پشتوانه مالی. مادرم چند تا زبون بلد بود و شروع کرد توی دفتر وکالتی کار ثبت علائم و اختراع رو شروع کردن. ساعتها اصلا نمیدیدیمش. پیش مامان بزرگم بزرگ شدم و ساعتها کار میکرد که یکی از قوی ترین ها بشه. به عنوان یک اقلیت مذهبی، چون ما مدرسه ارامنه بود، همون درس‌ها رو می‌خوندیم. کتاب‌ها یکی بود، فقط به جای قرآن ما انجیل داشتیم. فرق من با بقیه اینه که همش توی یه قالب استرس بزرگ شدم، به خاطر اینکه به ما میگفتن که نکنه این کارو کنی کسی ازت ناراحت بشه. تو به عنوان یک مسیحی تو ایران باید خودتو خوب نگه داری. اعتماد به نفس ما نسبت به بقیه و اون حسی که انقدر راحت بودن بقیه ما نداشتیم. در چارچوب و جامعه خودمون سختی‌های خودمون رو داشتیم. یادم خیلی ارامنه رو اون موقع خیلی قدیم مثلا میگفتن که نجسن، به این شکلن، به این شکلن. یک سری چیزایی تو جامعه ارامنه به وجود آورد که یک جوری دیگه ای نگاه می‌کردن به این مسئله. ولی خوشبختانه مادر من تحصیل کرده بودن، خیلی دوستای مسلمون داشتن، میومدیم میرفتیم و هیچ مشکلی من نداشتم. ولی اون چیزی که تو چارچوب قرار میگرفتم که این کارو نکنی اون کارو نکنی، اون ترس همیشه با من بوده توی این جامعه. کودکی چیزی که به یاد دارم، خیلی بچه بودم، خونه یکی از فامیلامون رفته بودیم، تقریبا میتونم بگم 5-6 سالم بود و براش یه اسباب بازی خریده بودن، اسباب بازی که صدای پیانو میداد، از این کیبوردای کوچیک، و اون پسره پرت کرد موقع بازی. من اونو برداشتم، برام جالب بود که این چیه. فقط یادمه که روش اعداد 1 2 3 4 5 6 بود روش و صدای یه نوت رو که شنیدم حس کردم نوت بعدیش باید این مثلا با ذهنیتم بام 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 اینجوری در اومد صداش و برام جالب بود. یه آهنگی رو همونجا در آوردم با گوش و از اونجا مادرم متوجه شد که من توی موسیقی گوش قوی دارم. بعضی مواقع کوچیک بودم می‌نشستم خودم یک دختری اساطیری می‌دیدم تو رویا پردازی خودم. از روی کتاب‌های مولانا، حافظ، سعدی خانی نگاه می‌کردم. تو خونه مادرم مثلا یا مادر بزرگم که می‌رفتم این کتابای شعر رو می‌دیدم، تجسم داشتم که من یک دختری
از اون دوره هستم. یعنی خودم رو یک اسطوره‌ای می‌دیدم که با لباس خاص اینا داره حرکت چرخ، یعنی چرخ رو انجام میده یا میرقصه کلاسیک. جالب بود برام. مادرم وقتی که 3 سالم بود به خاطر اینکه دید توی موسیقی و رقص استعداد دارم، منو ثبت نام کرد کلاس مادام یلنا، زمان شاه بود ایشون، که سن خیلی زیادی داشتن اون موقع، شاگرداشون کار می‌کردن و چون کار کردن و حالت گروهی بود و فشار زیادی رو اون موقع وارد می‌کردم به بدن، مثلا برای استرچ ها، 180 ها، یک فشار زیادی رو من وارد بود سر کلاس و حسم رو نمیتونستم منحصر به فرد نشون بدم، انگار توی چارچوب و گروه بودم. بهونه می آوردم به خاطر اون سختگیری هایی که سر کلاس میکردن و نرفتم و گفتم مریضم و از اونجا مادرم منو آوردن بیرون. چون دید عاشق رقص ایرانی و اون حالت کلاسیک بودن رقص ایرانی و در واقع ارتباط با موسیقی ایرانی بودم، شانسی با خانم کتایون کریمیان مادرم یه جایی برخورد کردن، گفتن ایشونو بیارین سر کلاس من. رقصنده تالار ملی پارس بودن، بالریان بودن و رقص‌های کلاسیک ایرانی رو کوروگرافی می‌کردن و من هفته 1 بار، چون به صورت زیرزمینی بود و اون موقع اصلا اجازه نداشتن همچی کاری بکنم و حالت مخفیانه منو می‌بردن کلاسای ایشون و من با ایشون تمام رقص‌ها رو، تقریباً رقص کلاسیک ایرانی و فلامنکو رو کار کردم. به من میگفتن که بین تمام شاگردام استعداد خیلی زیادی دارم. انگار خودم اونجا پیدا کرده بودم، چون وارد کاراکتر اون رقصه میشدم. یعنی اگر میرقصیدم حسامو تلفیق میکردم. خانم کریمیانم رفتن آمریکا و من باز توی راه خودم انگار نصف نیمه بود. بعدش که ایشون رفتن با خانم فریبا آذرگون بر حسب اتفاق آشنا شدم و یه خانم قدرتمندی رو دیدم با قد بلند و دیدم چرخهای قدرتمندی میزنه و سماگره و فلامنکو کار میکنه. من عاشق ایشون شدم. یعنی میگن وقتی که عاشق یه نفر میشی به چه شکله، انگار اون اسطوره‌ای که تو ذهنم بود تو چرخهای، یعنی خودم رو تو اون چرخ‌ها میدیدم. شروع کرد اون خانم از بچه‌هایی که اومده بودن اونجا تست بگیره و وارد کلاسش بکنه. به من گفت فقط 2 تا چرخ بزن و اینکه این کارو برام انجام بده، از فردا بیا سر کلاسم. و گفت فقط ایشون و یه نفر دیگه. روزی 8 ساعت خونه ایشون بودم و با ایشون انگار یک قسمت از شخصیت من با ایشون بزرگ شد. با من کار کردن، فلامنکو رو و چرخ‌های قدرتی رو ساعت‌ها با قدرت کار می‌کردم، با وزنه روی استپ‌ها، تعادل. میتونستم یک حرکت رو 30-40 بار تکرار کنم و نصف فکر کنم کودکیمو تو خونه، در واقع نوجوانی بود، تو خونه ایشون گذروندم. میتونم بگم مربی معنوی منم بود در واقع، به این شکل که کمک میکرد که اون بودی که داشتم رو بالا بیاد. رشته حقوق خونده بودم ولی میگفت تو رقص خیلی موفقی، ادامه نرو وکیل شو و اینا. خب دوستم نداشتم، فقط به خاطر مادرم که گفته بود حتما باید یک تو کار پیشرفت کنی، تو کار چون درآمدی نداره، هنر و اینا. در کنارش خب رشته حقوق داشتم، تموم شد، ولی رفتم دیگه ادامه رقص رو دادم و بازم یه چیزی کم بود برام. انگار که خانم آذرگونم که رفتن به جایی رسیدم که همه چی رو داشتم، درس میدادم، ولی اون اقناع روحی که نیاز به یک نفر قوی‌تر چون کمالگرا بودم، اصلا در اون حد دوست داشتم یک مربی بشم مثل بقیه و درس بدم. اقناع نمی‌کرد منو، انگار هنری که داشتم نمیتونستم نشون بدم.
هنر به معنی یک رقاص نیست. هنر بیان احساسات، توانایی بدن طوری باید هماهنگی مغز و عصب و عضله باید طوری باشه که بتونی حست رو به صورت درست نشون بدی و اون غمی که درونته و یا داستانی که میخونی خودت رو در واقع جای اون داستان میذاری، باید تمام اینها مو به مو با بدنت نمایش داده بشه و این واژه رقاص متاسفانه فقط در ایران استفاده میشه و نه جای دیگه ای. متاسفانه این کلمه رقص رو من فکر میکنم که کسایی باب کردن و خرابش کردن که تا به امروز ما داریم تاوانش رو میدیم. من خیلی راحت دارم عرض میکنم کسایی در لس آنجلس که بعد از انقلاب رقص رو به ایرانیان معرفی کردن، اون رقصی نبود که ما از سال 1320 بر پایه رقص قاجاری ما در ایران داشتیم. اولین کسی که در ایران رقص و پایه گذاشت زنده یاد سرکیش جانبازیان بود که 1317 وقتی که از ارمنستان وارد ایران میشه، سال 1320 تو اون فضای بسته‌ای که اون موقع وجود داشته، ایشون اولین هنرستان رقص و باله رو در ایران پایه‌ریزی میکنه. بعدها خانم یلنا آوتیسیان که مشهور به مادام یلنا و بسیاری از اساتید رقص بعد از اون شاگردهای ایشون هستند. ایشون اولین کسی بود که در ایران رقص مدرن رو با باله تلفیق کرد. ایشون اولین کسی بود که داستانهای ایرانی رو وارد باله کرد و باله هایی رو بر پایه داستانهای ایرانی تحریزی کرد. خب ما اون کلاس رقص رو با این چیزی که در ذهن مردم است اصلا اشتباهه که مقایسه کنیم. موسیقی کاملا به نظر من عجین شده با رقصه. هر کسی که میگه من رقصنده حرفه‌ایم باید یک ساز موسیقی رو از بر باشه، چون مترونوم و تمام روح و بدنی که باهاش در ارتباطه، جسم تمام باید با موسیقی یکی بشه که اون حس رو به مخاطب القا کنه. عاشق سازهای کوبه‌ای بودم چون درونم رو میتونستم با سازهای کوبه‌ای خالی کنم. برای همین عاشق دف بودم، به خاطر رقصم که داشتم و به خاطر اون حسی که یک شور و انرژی خاصی درون دف برام وجود داشت. اصلا صدای دف رو میشنیدم از خود بی خود میشدم. بنابراین کلاس دف رو شروع کردم با آقای ونداد مساح‌زاده. تو گروه کوبان چون کمالگرا بودم و میخواستم خودم رو نشون بدم و وقتی میدم اونو با چه قدرتی ساز میزنم، منم تازه وارد شده بودم، خب نوتا رو شروع کردم یاد گرفتن. کتاب یکش رو تموم کردم. از کتاب 2 خودشون گفتن که چون کاراشون مثل لوری و کردیه کنسرت هایی رو برگزار میکنن، بنابراین از همه بچه‌ها اگر توانایی داشته باشن توی کنسرت ها استفاده میشه. سعیم بر این بود که من توی اون خط اول باشم، دوست نداشتم اون پشت باشم، حس اذیتم میکرد، هم ترس داشتم، همین که خب نوازنده‌های قدری اونجا داشتن ساز میزدن و من در اون حد نبودم، میخواستم خودم رو برسونم. روزی 4-5 ساعت وقت میذاشتم که اون ریزا رو در بیارم، سرعت دستم بالا بره و توی تمرین‌ها یه بار یادم انقدر فشار آورده بودم که اومده بودم خون دماغ شده بودم. به هر حال با تمام سختی‌هاش تونستم که خودم رو به اون سطح برسونم و تو گروه کوبان قرار بگیرم در ردیف اول و یک نقطه عطفی تو زندگیم از اونجا شروع شد
که خودم انگار متولد شدم. یعنی این حسی که هر بار کنسرت میرفتم و هر بار با اون شور و شوق در کنار اینا اون نوازندگی رو ادامه میدادم، برام خیلی هیجان انگیز بود. آقای ونداد مساح‌زاده توی همون کنسرت بدون اینکه از قبل به من خبر بده گفت سولو نوازی با کارولین نور اومد. منم اضطرابی و اصلا نمی‌دونستم چیکار کنم، فقط گفتم که یک نوریه و من باید کارمو انجام بدم. انگار یک بار اونجا متولد شدم، یعنی اون کارو انجام دادم و همه دست می‌زدن و خودش میگفت خیلی عالی بود. ریتم تلفیق 7 8 و 6 8 و در واقع با ریتمای ساده 2 4 و 4 4 چیزهایی که تو کتاب بود و به ذهنم بود، ولی از قبل همیشه تمرین می‌کردم، میدونستم همچین اتفاقی ممکنه بیفته. آقای ونداد مساح‌زاده رفتن آمریکا و دیدم اون نوتی که من یاد گرفتم کافی نیست. با آقای زکریا یوسفی خیلی شانسی دیدم دوشنبه‌ها خالیه، با ایشون آشنا شدم. پرکاشنیست آقای قربانی، علیرضا قربانی بودن. خیلی سختگیر، خیلی هدفمند. روزی 8 ساعت تمرین می‌کردم که این نکنه به من بگه اینجاش اینجوریه اونجاش اونجوریه. و پروژه‌هایی که با آقای زکریا یوسفی توی مثلا پروژه ایلوشن، رور و قطعاتی که ایشون تنظیم کردن و یک سبک جدیدی رو و یک سطح جدیدی از کار رو توی سبک من به وجود آوردن، باعث شد که این بیشتر هنر سطحش بالاتر بره، چون با موسیقی و هنر کار داشتم و رقص. تلفیق تمام اینها بود که توی این رقص و موسیقی نشون میدادم و استفاده از آوای من توی در واقع کار من یک سبک و دنیای دریچه جدیدی رو تو کار من به وجود آورد. سال 88 با یکی از بچه‌هایی که یعنی هم اقلیت من بودن، چون هم اونم تو کار هنر بود و نویسندگی و اینها، با هم آشنا شدیم. 4 سال با هم دوست بودیم و می‌دیدم وقتی که شخصی میتونه تو زندگی آدم بعد اون همه سختی‌هایی که داشتم پیدا بشه و بخواد که تو رو بالا بکشونه نه پایین، خیلی برای من مهم بود. شخصیتی قدرتمندی که داشت و اینکه دوست داشت که خودم باشم و تو کار خودم پیشرفت کنم، خیلی تو این زمینه به من کمک کرد. پس از آشناییمون من پی بردم که کارولین هنرمنده و عاشق هنر خودشه. اون موقع بیشتر به دنبال یادگیری ساز دفش بود، همزمان ستارم آموزش میدید. ولی پس از آشناییمون و خصوصا بعد از ازدواجمون ایشون رقصش رو بیشتر جدی گرفت و من فکر میکنم که ایشون به دنبال یک حامی بود، بیشتر یک پشتی بود که پشتش وایسه و ازش تو این جامعه دفاع بکنه، از هنرش دفاع بکنه. و من فکر میکنم شکوفاییش از همون جایی شروع شد که اون پشت رو احساس کرد که کسی هست که ازش حمایت میکنه و خب به حق منم ازش حمایت کردم و بسیار خوشحالم از این بابت. و انگار کارولین از زمان اپرای حلاج سال 97 تازه متولد شد. یعنی خوشحال ترین آدم روی این زمین بودم. انگار خودم رو پیدا کرده بودم و خیلی استرس داشت، خیلی زیاد. 5000 نفر می اومدن و با من شروع می شد. وقتی حنانه فلش بک زده بود به عقب، ایشون پای چوبه دار بودن و من از اونجا عزاداریامو شروع می کردم با ساز دودوک و نی و دخترها می اومدن باهاشون عزاداری می کردم، می رفتن می اومدن و من نزدیک 30 شب با ایشون کار کردم. یک چیز دیگه از درون من در اومد، یک چیزی که باعث می شد که خیلی از دوستان از جاهای مختلف فقط به خاطر چرخهای قدرتمند من می اومدن فقط 3-4 بار ببینن این داستان رو.
انقدر خوشحال بودم که از خستگی حتی از چشمای من میگفتن تو اون کارولین نیستی، یه چیز عجیبی هستی که متولد شدی. در این مسیر همسرم خیلی به من کمک میکرد، دوست داشت به اون چیزی که میخوام برسم، براش خیلی مهم بود. بعدش تئاترای دیگه پیش اومد، تئاتر سیاوش و سودابه که یک تئاتر ارمنی بود توی باشگاه راتما که نقش آتش رو داشتم اونجا. یعنی نمیذاشتم که سیاوش از اون آتیش رد بشه و نقش اون آتیش رو داشتم. و توی تئاترای دیگه خدایان کهن نقش شیطان رو داشتم. بعد تئاتر اپرای حلاج چیزی که کمبودی که توی رقص برام بود همون کلاسی بود که مادرم بچه بودم منو گذاشته بود و من از اون در اومده بودم، کلاسای رقص ارمنی. چون بعد رقصم دیدم خیلی دارن کپی میکنن از کارهام و باید یه کاری میکردم منحصر به فرد و اجازه نمیدادم که بقیه از من کپی کنن. اون دستای ارمنی برام کم بود، بنابراین وارد کلاسای رقص کارین منوچهریان تو ایران شدم. شروع کردم تمام دستا و تلفیق‌های ارمنی رو، اون چیزی که اون موقع تموم نکرده بودم تموم کردن. و ارمنستان هم میرفتم، هر دفعه که میرم کلاس‌های منحصر به فرد رقص ارمنی رو برمی‌دارم، با کوروگراف‌های خیلی معروف و خیلی هزینه میکنم و دوست دارم که اون چیزی که میخوام رو به من ارائه بدن که بتونم تلفیق کنم با رقصم. در واقع سما برای من چرخ زدن‌های برخلاف عقربه ساعت که در واقع از که تا 20 تا 30 دور در دقیقه میتونه باشه، بازسازی سمبولیک ریشه گرفتن جهان از یک نقطه و رسیدن به نقطه دیگر توی ملکوت به نقطه دیگه ایه که در واقع خالی کردن خود از اون تمام حس‌های متکبرانه هستش و در واقع با دست راست سماگرا انرژی رو با دست راست از بالا میگیرن، با دست چپ به مادر زمین میدن. توی فلامنکو هم چرخاشون سمت چپه و تمام اینها رو توی رقصم من تلفیق کردم در واقع و به این نقطه سمامنکو رسیدم. ورکشاپ هایی که توی سراسر ایران دارم برگزار میکنم، توی شیراز، اصفهان، یزد، ورکشاپ های خیلی بزرگی رو برای خانوما برگزار کردم و هدف من این بوده که خودشون رو بشناسن. این هر سه مرا، این هر سه مرا، این هر سه مرا نقد و تو را نسیه به در واقع نوعی یک روانکاوی و روانشناسی رقص من. زمانی که بچه‌ها رو جمع می‌کنم بهشون یاد میدم به عنوان یک زن خودشون رو دوست داشته باشن. به عنوان یک زن اول به خودشون توجه کنن، کم کم به خودشون بیان، اعضای بدنشون رو ببینن. این دست نیاز به رسیدگی داره، چشم، پا، مو. خداوند اگر یک نعمتی بهتون داده باید ازش مراقبت کنید، باید خودتون رو بیان کنید و به خاطر اینکه تو خانواده‌های مذهبی بزرگ شدن که نتونستن خودشون رو بیان کنن، همیشه یک خشم و غم و رنجی در درونشون وجود داره. از چشماشون متوجه میشم، از خیلی از
چیزها. و زمانی که ورکشاپ من برگزار میشه، اتفاق عجیبی که میفته برونریزی های شدیده، گریه های عجیب غریب و انگار منو یک چیز بزرگی میبینن که اومده اینو بهشون بده، این انرژی رو. اینجوری نگاه میکنم و من واقعا میگم خودتون همتون این نیرو رو در وجودتون دارین. من فقط یک واسطی هستم که اومدم این عشق و انرژی رو به شما منتقل کنم. هر انسانی درد و رنج درون خودش داره، یه چیزی اجتناب ناپذیره. انسان‌ها سعی میکنن درد و رنجشون رو پنهان کنن. شادی رو هممون میتونیم به نمایش بگذاریم، دیده بشه شادیمون، ولی بروز درد و رنج و اینکه نقابه نباشه یک شجاعت میخواد. کارولین شجاعت رو داره، برای همین اجراهاش بسیار بسیار زیبا هستن. کارولین یک هنرمند بسیار بسیار واقعیه، یعنی آنچه که درونشه واقعا داره زندگی میکنه. من تو رقص کارولین این رو میبینم که با وجود تمام محدودیت ها داره مقاومت میکنه و یه جوری دقیقاً به قول شما اون آزادی و رهایی رو هم ما تو رقصش میبینیم و به نظر من این خیلی دلنشینه و وقتی که کارولین میرقصه من واقعاً تو این دنیا سیر نمیکنم. بعضی شغل‌ها هستش واقعاً آدم میجنگه و این خیلی قشنگه. وقتی که میبینم توی کشور محدودی داره کارشو ادامه میده با تمام عشقی که داره و مطمئنم به نتیجه میرسه و من کارولینو تو صحنه وحدت میبینم. دوست دارم این زحماتی که کشیدم حتما توی ایران باشه، به خاطر تناسخی که دارم، به خاطر عشقی که به ایران دارم، به ارمنستان دارم، نزدیکم بهشون. انگار روحی که درون این خاورمیانه وجود داره هیچ کجای دنیا وجود نداره. اینو هیچکی نمیتونه اینو درک کنه.